اما از کدوم جنس هست ویروس؟ از جنس کرونا ویروس هست. سلام، از مجموعه فارمفا در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. امروز میخوام در رابطه با برونشیت عفونی طیور مطالبی رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. همونطور که میدونید بیماری های ویروسی بیماری های خطرناکی هستند که به درمان و به آنتیبیوتیک ها پاسخ نمیدن، جواب نمیدن. حتما باید ما مراقبت های لازم بهداشتی و ایمنی رو در رابطه با طیور داشته باشیم که بتونیم طیور سالمی رو در فارم خودمون داشته باشیم. برونشیت عفونی طیور یک بیماری حاد ویروسی با واگیری بالا در جوجه ها می باشد که با ضایعات بسیار زیادی در ریه ها اینها رو درگیر میکنه و علائمی رو به وجود میاره که ما این علائم رو خدمت شما دوستان ذکر میکنیم. عامل اول التهابات کلیوی، کلا کلیه ها رو در واقع درگیر میکنه. عامل دوم ضایعات تنفسی، ریه ها رو درگیر میکنه، ریه ها رو کلا تخریب میکنه و از بین میبره و حتما باید مراقب این بیماری باشیم. نکته بعدی اختلالات تولید مثلی در فارم‌هایی که مرغ مادر دارن یا مرغ‌های لاین دارن حتما باید مراقب باشن که اختلالات تولید مثلی ایجاد نشه، چون تخم مرغ‌های لمبه زیادی رو تولید میکنه و مشکلاتی رو برای فارم‌های مرغ مادر ایجاد میکنه. به خاطر اینکه دان کمتری میخورن وزن پرنده به شدت پایین میاد، علاقه و میل خوردن به دان در اینها پایین میاد. به همین ترتیب این هم یک نکته بسیار مهمی هست و یک نکته که دوستان حتما باید رعایت کنن این هست که عامل خسخس، عامل سرفه، آبریزش بینی در اینها به شدت بالا میره و از این علائم میتونن ویروس برونشیت عفونی یا بیماری برونشیت عفونی رو خودشون تشخیص بدن. اما از کدوم جنس هست ویروس؟ از جنس کرونا ویروس هست و از خانواده کروناویریده هست که خانواده خطرناکی هستند برای ایجاد بیماری که همون بیماری کرونای انسانی هم از این گرفته شده. حتما دوستان مراقب بیماری برونشیت عفونی باشند که تلفات بسیار زیادی رو از فارم میگیره و خسارات بسیار سنگینی رو هم وارد میکنه. همه بیماری های عفونی دستگاه تنفس معمولا ریه رو درگیر میکنن، مثل برونشیت عفونی که سبب تخریب بافت ریه میشه. بافت ریه رو اینها تخریب میکنن. وقتی بافت ریه تخریب شد ما کاهش ظرفیت تنفسی رو داریم. وقتی کاهش ظرفیت تنفسی ایجاد شد افزایش فشار خون ریوی رو داریم. وقتی افزایش فشار خون ریوی ایجاد میشه ما سندروم آسیت رو در واقع در طیور خواهیم داشت. از طرفی هم سندروم آسیت باعث از بین رفتن ریه ها میشه و آب موجود در ریه ها جمع میشه و این هم یک مشکلی هست که برای طیور ایجاد میشه و مشکل خطرناکی است و این آب ها معمولا برطرف نمیشن و باعث مرگ و میر طیور میشن. با توجه به اینکه یکی از فاکتورهای مهم در فارم‌های طیور تهویه هوا هست و اکسیژن کافی هست، به همین ترتیب در گله‌های مبتلا به برونشیت عفونی متابولیسم مواد غذایی پایین میاد به علت نارسایی ریوی، به علت عدم تامین اکسیژن. این متابولیسم مختل میشه و در نتیجه کاهش وزن رو ما در رابطه با برونشیت عفونی طیور داریم. اما علائم رو خدمت دوستان ما ذکر کردیم: سرفه، آبریزش بینی، خسخس، خور و پف، تورم پلک و ترشح اشک از چشم. اینها هم علائم دیگری هستند که دوستان باید مد نظر داشته باشند. اما پیشگیری، ما برای پیشگیری چه کارهایی رو باید انجام بدیم؟ با رعایت بهداشت در فارم خودمون ما باید حفاظت ایمنی خودمون رو حتما رعایت کنیم. ضد عفونی های لازم در داخل فارم و خارج فارم حتما باید صورت بگیره. بهداشت لازم رو باید کارگران خودشون رعایت کنند و ضد عفونی هم در کلیه نقاط فارم باید صورت بگیره تا ما طیور سالمتری رو داشته باشیم. اما درمان رو خدمت دوستان عرض میکنیم. گفتیم که طیور معمولاً در بیماری های ویروسی به درمان پاسخ نمیدن، اما اگر خودمون بخوایم ایمنی اینها رو بالا ببریم با چند تا نکته میتونیم ایمنی اینها رو بالا ببریم و تلفات رو کاهش بدیم و
اینها رو در یک وضعیتی قرار بدیم که بتونن با بیماری مقابله کنن و ما در واقع خسارات بیشتری رو نبینیم. عامل اول این که ما عسل رو با آب لیمو حتما باید قاطی کنیم. عسل و آب لیمو، یه شربت و عسل آب لیمو برای اینها درست کنیم که بتونن از این استفاده کنن. برای تهیه این شربت حتما باید به نسبت مساوی عسل و آب لیمو رو در آب حل کنیم و این رو از طریق تانکرهای آب وارد فارم کنیم که بتونن از این استفاده کنن و ایمنی طیور رو از این طریق بالا ببریم. نکته بعدی این که ما باید حتما مولتی ویتامین به اینها تزریق کنیم از طریق تانکرهای آب که بتونن این رو هم استفاده کنن و در واقع تقویت بشن و ایمنی بدن اینها بالا بره. و عامل بعدی این که ما باید در واقع هوا و دمای سالن خودمون رو 2 درجه بالا ببریم که با توجه به اینکه بیماری‌های ویروسی ایجاد در واقع سردی و سرما در بدن طیور میکنن، ما میتونیم از این طریق هم به بهبود و درمان طیور خودمون کمک کنیم. اما تصاویر رو دوستان ببینن. برخی از دوستان سوالات زیادی از ما میپرسن که به چه شکلی در میان، به چه صورتی میشن اینها، از کجا میتونیم اینها را تشخیص بدیم، از چه علائمی میتونیم اینها را تشخیص بدیم. میتونیم از این طریق هم در واقع دوستان بیماری برونشیت عفونی داخل فارم خودشون رو تغییر بدن. جوجه ها را مشاهده میکنید که دهان خودشون رو باز میکنن با توجه به اینکه مشکلات تنفسی دارن. دهان خودشون رو باز میکنن که اکسیژن کافی در واقع به ریه های اینها بره. با توجه به اینکه ریه ها هم درگیر هستن، اینها با شدت بیشتری هوا رو وارد ریه های خودشون میکنن. این عکس بعدی هم، تصویر بعدی هم در رابطه با طیوری هست که هم آبریزش بینی دارن، هم پلک های اینها در واقع درگیر هستن، درگیر عفونی هستن. از اینجا هم میتونید شما بیماری برونشیت عفونی رو تشخیص بدید. در همین تصویر هم اگر شما چشم رو مشاهده بفرمایید، من یه مقدار بزرگ میکنم که دوستان بتونن ببینن، هم آبریزش بینی رو میتونید در این تصویر مشاهده کنید. در اسلاید بعدی باز ما طیور بالغ رو میتونیم ببینیم که دهان خودشون رو باز کردن به طرف هوا که اکسیژن بیشتری رو جذب کنن. حتما باید هوای سالم رو ما در داخل فارم داشته باشیم تا بتونیم در واقع اینها رو از نظر اکسیژن تامین کنیم، هم متابولیسم اینها رو بالا ببریم، هم بتونیم هوای سالمی رو برای اینها در نظر بگیریم. و اینم تصویر دیگری هست که تاج و ریش اون حالت اولیه خودشون رو از دست میدن و پژمرده میشن در واقع طیور. از این حالت هم ما میتونیم به برونشیت عفونی طیور پی ببریم. اما در مرغ‌های تخم گذار اگر ما درگیر این بیماری شدیم، از طریق تخم مرغ‌ها هم ما میتونیم پی به درگیری طیور ببریم. تخم مرغ‌هایی که شما مشاهده میکنید وضعیت پوسته اینها بسیار ضعیف است، بسیار ناسالم هست. پوسته اینها بلافاصله میشکنه و شکننده هست. از این طریق هم ما میتونیم بلافاصله اطلاع پیدا کنیم که به بیماری برونشیت عفونی درگیر شدیم. دوستان امیدوارم که ویدیو مورد توجهتون واقع شده باشه. ما رو به دوستان خودتون معرفی کنید. سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با برونشیت عفونی سوالی داشتید حتما برامون کامنت کنید تا در اسرع وقت به سوالات شما عزیزان پاسخ داده بشه. وقتتون بخیر. خدا نگهدار.